متالیکا، شناخته شده ترین و موفق ترین گروه تاریخ موسیقی متال. اگر مخاطبای پادکست آلبوم باشین، داستان شکل‌گیری این گروه و ماجرای ساخت و انتشار بلک آلبومشون رو توی قسمت 5 پادکست به اسم زمین تخت پادشاهی من شنیدین. لینکش رو توی دیسکریپشن میذارم واسه اونایی که نشنیدن. متالیکا توی این 40 و خورده سالی که از عمرش میگذره تا الان فقط 10 تا آلبوم منتشر کرده. یعنی بین 4 تا گروهی که معروفن به بیگ فور، متالیکا از همشون کمتر آلبوم داره. مگادث 16 تا آلبوم داره، اسلیر 12 تا داره، انترکس هم 11 تا. آخرین آلبومی که از متالیکا شنیدیم، Hardwired to Self-Destruct، با 8 سال فاصله از آلبوم قبلیشون تو سال 2016 منتشر شد. و حالا بالاخره بعد از 7 سال قرار 11مین آلبوم متالیکا اپریل 2023 منتشر بشه. سلام، من بردیا برجسته نژادم. اینجا کانال پادکست آلبومه. توی این ویدیو قراره یه نگاهی بندازیم ببینیم الان که حدوداً 3 ماه قبل از انتشار آلبوم جدید متالیکاست چیا در مورد این آلبوم میدونیم. متالیکا تو سال 2016 10مین آلبومش یعنی Hardwired to Self-Destruct رو به فاصله 8 سال از آلبوم قبلیش یعنی Dead Magnetic منتشر کرد که این میشه طولانی ترین فاصله بین آلبوم‌های این گروه. 3 هفته قبل از اینکه خود آلبومم بیاد بیرون، تور عظیم و جهانی ورلد وایرد که واسه آلبوم جدیدشون بود رو شروع کردن که اکتبر 2016 شروع شد. بعد از حدوداً 3 سال و 159 تا اجرا تو کل دنیا با یه درآمدی حدود 420 میلیون دلار مجبور شدن تمامش بکنن. قرار بود چند ماه دیگه هم اجرا برن، منتها خوردن به مشکل الکل جیمز هیتفیلد و بعدش هم که کرونا شد مجبور شدن کنسلش کنن. چند ماه قبل از اینکه تور ورلد وایرد تموم بشه، رابرت ترویلو یعنی بیسیست گروه توی یه مصاحبه‌ای که با پادکست رسمی مجله استرالیایی دی میوزیک داشت برگشت گفتش که 4 تاشون یعنی 4 نفر عضو متالیکا یه مدتیه که لابلای کنسرت‌ها و هر موقعی که فرصت بکنن دارن روی یه سری آهنگ جدید کار میکنن که احتمالاً قراره بشه آلبوم بعدی گروه. خیلی هم راضی بود، گفت که همه چی داره خوب میره جلو، کلی ایده داریم و اصلا قشنگی کار با متالیکا همینه که هیچ وقت ایده کم نمیاریم و از این حرفا. ازش هم پرسیدن حالا این آلبوم قراره کی بیرون بیاد، برگشت گفتش که معلوم نیست ولی قاعدتاً مثل 2 تا آلبوم قبلی اونقدر طول نمیکشه. Hardwired to Self-Destruct که گفتم 8 سال بعد از Dead Magnetic اومد بیرون. خود Death Magnetic هم 5 سال بعد از سینت انگر منتشر شده بود که البته رابرت ترویلو توی آلبومای قبل از سینت انگر نبود، وگرنه همچین فاصله بین کارهای متالیکا قبلا هم افتاده بوده. ترویلو گفتش که اینطوری که ما الان داریم کار میکنیم که خیلی هم جدی و پر انرژی و مصممیم، حتما خیلی زود میریم تو استودیو و تموم میکنیم کارو. پس اینجا و تو این مصاحبه بودش که واسه اولین بار معلوم شدش که متالیکا داره روی آهنگای جدید کار میکنه. حدود 1 ماه بعد از مصاحبه ترویلو، کرک همت گیتاریست هم توی یه مصاحبه که با یه مجله دیگه استرالیایی داشت، مجله میکس داون، برگشت گفتش که الان 3 سال از آلبوم قبلیمون میگذره. این تور مفصلی هم که برای این آلبوم داریم چند ماه دیگه تموم میشه. برنامه‌مون هم اینه که زود آهنگای جدید رو جمع و جور بکنیم و بریم تو استودیو. خیلی هم بنده خدا خوشحال بود چون انگار بالاخره توی ساخت آهنگای این آلبوم جدیده اونم قراره یه کارایی بکنه. اگه یادتون باشه سال 2014 کرک همت توی فرودگاه کوپنهاگ موبایلشو گم کرد که از قضا هر چی داشت و نداشت، آرشیو ریفاشو، همه چی، هر چی که تو اون مدت نوشته بود توی این گوشیه بوده که بکاپ هم ازش نداشته. واسه همین توی آلبوم Hardwired to Self-Destruct هیچی از همت نیست، نوازنده است فقط، چیزی رو نساخته. یعنی اونجا توی این مصاحبه همت گفتش که ولی الان توپم اونقدر چیز جدید نوشتم که چند تا آلبوم میشه توشون در آورد. اینم پس از این که کرک همت هم مثل ترویلو تایید کردش که دارن روی آلبوم جدید کار میکنن. قضیه ولی به این راحتی ها نیست، خیلی کار سختیه که وسط تور و این همه شلوغی فرصت کنی بشینی آهنگ جدید بسازی. یعنی اینکه کار خیلی کند جلو میرفت. تا اینکه گفتم جیمز هیتفیلد واسه چندمین بار سر اعتیادش به الکل مجبور شد بره ریهاب. بعدم که کرونا شد کلا همه چی به هم ریخت. از یه طرف کنسرتاشون تعطیل شد و مجبور شدن بمونن خونه، از طرف دیگه بالاخره وقتشون آزاد شدش که بشینن روی آهنگای جدید کار بکنن. به قول جیمز هیتفیلد گفتش که ما باید حواسمون یا به کنسرت باشه یا به آهنگ نوشتن،
فعلا که کرونا واسمون تصمیم گرفته که کنسرت بی کنسرت، پس دیگه باید بشینیم سر جمع کردن آهنگای جدیدمون. اعضای گروه سعی میکردن توی دوران قرنطینه ارتباطشون رو نگه دارن. ویدیو کال و تلفن و چت و اینجور چیزا ایده‌هاشون رو به هم دیگه میگفتن و هر کدوم جدا روی قسمت خودشون کار میکردن. لارس اوریک درامر توی مصاحبهش با مجله کلاسیک راک مغرور مثل همیشه برگشت گفتش که داریم سفت روی آهنگا کار میکنیم، کلی هم ایده داریم، همین روزا میریم تو استودیو فلان و فلان و اینکه آلبوم جدیدمون هم بهترین و سنگین ترین آلبوممونه. طرف هم برگشت گفتش که سر آلبوم قبلی هم که همینو گفتی. لارس گفتش که معلومه ما اگه فکر نکنیم که کار بعدیمون بهترین کارمونه، یعنی از کار قبلیمون قرار نیست بهتر باشه، پس اصلا چرا کار بکنیم؟ باید تعطیل کنیم دیگه. خلاصه اینکه توی کرونا بالاخره هسته اصلی آلبوم جدید متالیکا شکل گرفت و آهسته ولی پیوسته کار رو بردن جلو. آهنگا که آماده شد رفتن توی استودیوی اختصاصی و شخصی خود گروه متالیکاز HQ که ضبطشون کنن آهنگا رو. استودیوی تو شهر سن رافائل کالیفرنیاست. جیمز هدفیلد یه زمانی خونش اونجا بود. احتمالاً سر همین استودیو رو اونجا زدن. متالیکا از آلبوم سینت انگر به اینور همه کاراشو توی استودیوی خودش ضبط کرده. پس این از استودیو. تهیه کننده های آلبوم جدید یکیشون گرگ فیدلمن بود، یکی هم خود جیمز هیتفیلد و لارس اوریک. فیدلمن آدم گردن کلفتیه، هم تو تهیه کنندگی هم توی میکس و مهندسی صدا با خیلیا کار کرده تا الان. اسلیپ نات و بلک سبت و رد هات چیلی پپرز و U2 و مرلین منسون و سیستم آف داون و آدیو اسلیو و نیل دایموند و ادل و خیلیای دیگه. شروع همکاری فیدلمن با متالیکا سر آلبوم دث مگنتیک بود تو سال 2008 که اونجا مهندس صدا و میکسر بود. بعد تو سال 2011 واسه آلبوم لولو که آلبوم مشترک متالیکا با لو رید بود، فیدلمن مهندس صدا و میکسر و تهیه کننده بود. توی هاردوایر تو سلف دیستراکت هم همینطور. توی اسندم 2 تهیه کننده و میکسر بود، مهندس صدا نبود. الانم توی این آلبوم جدید باز تهیه کننده و میکسره. اینطوری که اینا از 2019 تو مصاحبه‌هاشون برگشتن گفتن که دارن روی آلبوم جدید کار میکنن، همه فکر میکردن خیلی زودتر از اینا کار تموم میشه. تا اینکه 28 نوامبر 2022 متالیکا بالاخره به طور رسمی خبر انتشار آلبوم جدیدش رو اعلام کرد. این که اسمش 72 سیزنز 72 فصل قرار 14 اپریل 2023 منتشر بشه. 12 تا ترک داره که اسم تک تکشون رو هم گفته که مدت زمان کل آلبوم 77 دقیقه است که با لیبل خودشون یعنی بلک اند ریکوردینگز قرار منتشر بشه. یعنی این دومین آلبوم گروهه که با رکورد لیبل خودشون روش کار کردن. و اینکه 2 هفته بعد از انتشارم تور آلبوم که اسمش از M72 قرار شروع بشه که برنامه 1 سال آیندهش هم مشخصه که توی آمریکا و اروپاست. و البته واسه اوپنینگ اکت هر کدوم از کنسرت‌ها به جای یکی قرار 2 تا گروه قبل از متالیکا برن رو استیج. هم گروهای شناخته شده: پنترا، 5 فینگر دد پانچ، آیس 9 کیلز، گریتا ون فلیت، آرکیتکتس، ولبیت و ماموث WVH. پس اسم آلبوم جدید متالیکا اینه 72 سیزنز 72 فصل. این اسم کجا آمده؟ 72 تا فصل میشه 18 سال که منظور متالیکا 18 سال اول زندگی آدماست. 18 سالی که خود واقعی ما رو به وجود میاره که مشخص میکنه بعداً وقتی بزرگ میشیم چه جور آدمی میشیم. 18 سالی که پدر و مادر و مدرسه و جامعه زندگی ما رو تعریف میکنن و شخصیتمون رو شکل میدن. که درکمون از زندگی تو همین 18 سال شکل میگیره که هر کاری که بعداً تو بزرگسالی میکنیم تحت تاثیر تجربه هامون تو همین 18 ساله. اسم اولین ترک آلبوم هم همینه 72 Seasons. در ضمن اولین باره که متالیکا تایتل ترک آلبومو گذاشته ترک اول. تایتل ترک یعنی آهنگی که اسمش با اسم خود آلبوم یکیه. اینم پس از اسم آلبوم. طرح روی جلد آلبومم دیوید ترنر با تیمش توی شرکت طراحی ترنر داکورث طراحی کرده. ترنر واسه طراحی کاور آلبوم دث مگنتیک جایزه گرمی برد. از اون موقع تا الان هم داره با متالیکا کار میکنه. یعنی طراحی کاورای فیلم کنسرت ترو د نور و آلبوم لولو و کنسرت اسندم 2 و آلبوم The Hardware to Self Destruct همه با ترنر بوده. ترنر با همون کانسپتی که اسم آلبوم داره 72 Seasons، اون قضیه 18 سال اول زندگی آدم، این کاور رو طراحی کرده. وسط طرح یه تخته، از این تخت‌ها که نرده داره واسه بچه است.
که تخت سوخته، دورش هم رو زمین یه سری چیز میز ریخته، از این چیزا که بچه‌ها باهاشون بزرگ میشن، سه چرخه و عروسک و اسباب بازی و گیتار و چوب بیسبال و یه سری قوطی خالی و اینجور چیزا که اینا باز همشون سوختن. روزی که متالیکا خبر داد که قراره آلبوم جدیدش منتشر بشه، یعنی 28 نوامبر 2022، اولین سینگل آلبوم رو هم داد بیرون، هم آهنگ هم ویدیو، به اسم لاکس ایترنا که ترک ششم آلبومه، 3 دقیقه و 26 ثانیه است. کردیت هم شده به جیمز هدفیلد و لارس اولریک. لاکس ایترنا به لاتین یعنی نور ابدی که اسم یه بخش از مراسم مرثیه خوانی کاتولیکاست. آهنگ در مورد رستگاریه، این که همه آدما یه نیاز مشترک دارن واسه رسیدن به رستگاری. حرفش اینه که آدما باید با هم متحد بشن که کنار همدیگه بشن نور ابدی، که اون وقته که میتونن توی تاریکی دنیا ببینن که کجا دارن میرن. جالبش اینه که اینجا منظور از اتحاد آدما حضورشون توی کنسرته، که آدما توی کنسرت و کنار هم میتونن عشق و زندگی و موسیقی رو درک بکنن. لاکس ایترنا حالا هوای اولین آلبوم گروه یعنی کیلمال رو داره. شاید باشه ازش این برداشت رو کردش که قراره توی آلبوم جدید به حد کفایت ترش متال بشنویم. اتفاقا 2 تا گریز ریزم به اون دوران میزنه. یه جای لیریکس میگه که full speed or nothing که یه خط از لیریکس آهنگ موتور برث واسه یه آلبوم کیلماله. یه جا دیگه هم میگه که lighting the nation که اسم یکی از آهنگای گروه دایموند هده که یکی از گروهای تاثیرگذار روی شروع کار متالیکا بوده. این پس از اولین سینگل آلبوم. حدوداً یه هفته پیشم 19 ژانویه 2023 دومین سینگل آلبوم به اسم Screaming Suicide منتشر شد. هم آهنگ هم ویدیو، به مدت 5 دقیقه و 30 ثانیه. کردیت هم شده به جیمز هدفیلد و لارس اولریک و رابرت ترویلو. فعلا پس توی 2 تا سینگلی که اومده بیرون خبری از کریک همت به عنوان سازنده نیست. یه آهنگ جوندار که قدرت و هنر استثنایی جیمز هدفیلد توی نوشتن لیریکس رو بهمون نشون میده. هدفیلد داره از زبون یکی میخونه که نمیدونیم کیه، یکی که داره بیرحمانه با همون حرف میزنه، داره همینطور بارمون میکنه، خار و خفیفمون میکنه، تا اینکه میرسیم به کورس آهنگ. اون وقت معلوم میشه قضیه چیه. میگه هیچ وقت اسم منو به زبون نیار، یادت نره که آخرش تویی که سرزنش میشی، منو توی دل خودت نگه دار، اسم من خودکشیه. محشر لیریکس. متالیکا داره تابو شکنی میکنه، داره از زبون چیزی با همون حرف میزنه که آدما از اسمش هم وحشت دارن. داره اینوری میگه که اونوری بفهمیم، که باید بتونیم با تاریکی درونمون ارتباط برقرار بکنیم، نباید منکرش بشیم. باید بدونیم که تنها نیستیم و میتونیم از بقیه کمک بگیریم. فوق العاده است این آهنگ. لاکس ایترنا اونقدر منو نگرفت، اما این یکی به نظرم خیلی بگیره. این پس شد همه اون چیزی که تا الان از آلبوم جدید متالیکا میدونیم. هنوزم که حدود 3 ماه مونده تا 72 سیزنز بیاد، پس به احتمال زیاد بازم تو این مدت سینگل جدید داریم ازش. صبر کنید، این ویدیو که ضبط شده کاراش انجام شده و آماده شد که آپلود بشه، یه خبر جدید اومد که دیدم حیف نگمش. قضیه اینه که آلبوم 72 سیزنز که قرار 14 مارچ منتشر بشه، واسه یه روز قبلش یعنی 13 مارچ 2023 متالیکا یه برنامه گذاشته که قرار توی جاهای مختلف دنیا توی سینماها همه ترک‌های آلبوم واسه مردم پخش بشه که طرفدارا بتونن کنار همدیگه واسه اولین بار شنیدن آلبومو تجربه بکنن. با کیفیت صدای عالی، با موزیک ویدیوی همه آهنگا، با توضیح خود اعضای گروه واسه تک تک آهنگا که ماجراشون چیه و چطوری ساخته شدن، با چند تا سورپرایزی که هنوز معلوم نیست چیان. بلیت فروشی هم از 2 مارچ یعنی حدوداً یه ماه دیگه شروع میشه. هنوزم نگفتن تو کدوم شهر و کدوم سینماها قرار طرفدارای خوششانس همچین چیز هیجان انگیزی رو تجربه بکنن. ما که جزوشون نیستیم، اما اونایی که هستن خوش به حالشون. اگه شما هم احیانا تونستین جزوشون باشین، بعدش بیاین برامون تعریف بکنین. ممنون که این ویدیو رو دیدین. من بردیا برجسته نژادم. اینجا کانال پادکست آلبومه. توی این ویدیو همه اون چیزی که تا الان یعنی آخرای ژانویه 2023 از آلبوم جدید متالیکا میدونیم رو بهتون گفتم. کامنت بذارین و بگین که نظرتون در مورد 2 تا سینگلی که تا الان از این آلبوم اومده، لاکس ایترنا و اسکریمینگ سویساید چیه؟ دوستشون داشتین یا نه؟ اگه این ویدیو براتون جالب بود کانالمون رو به بقیه پیشنهاد بدین. لایک و کامنت هم که انرژی میده حسابی. سابسکرایب هم بکنین. اون زنگوله قشنگه رو هم روشن کنین که هر موقع ویدیوی جدیدی گذاشتیم خودش خبرتون کنه. عالی باشین. فعلا خداحافظ.